عالی عالی. اون سیمان داره بچه‌ها. سمت فوق‌العاده سیمان بیشتر نیست. همه خیابان باید لودی. هر چی بود تو گوشی نیست. یه ذره هم بهتره. یه ذره هم پیش رو پیشون بهتره. چی؟ یه رسالت این باش. سوال درس نمیگه. درس ارسلان. سوال بیان شده خواهد. ارسلان نفر سرطش. بیان کمال کنیم.
ترس بود بساری Hasan bir tekrar tabii ediyorum. Güzelmiş. درس در نکنه شادی نه حسن اسام خوچه شاخشی که نورو به چی رو کنم چی چه ها یه خونه روشا کوی همه چی رو ساده خسته بودی کار حالا درس داری نگه؟ شما خیلی شما خیلی سال شما ان شاء الله تو گفتم داری رو اتمامه تو ان شاء الله برای فرشته دیگه ان شاء الله تو تا فرش کی از ساده کارا که من چه تو باش کن ببین بابا ان شاء الله بیدار شده تا شو خود نمیاد دیگه چه باش چی تو سال پنجم خرج سیامه نه خیلی عالی عکس منظر بهتره شادی قشنگی شادیه مسئول تمیزشه شادی انده بزرگ جویه ساله این دیزاین زن جویه اشکانیش ساله شاله هم بیدار شده ساله باش شیرین شاب باش اشتباه بودی
بس خب حسن میخواد من یه چیزی بیارم ساله خوب کنم ساله شاید بیا بابا لعنت کنه حسن چه ساله برکت داره خیلی زله میره و این زیان چیلش راست یا نه حسن همه کاراش بگم نکنی همه چیلی جرفته بسر زمین نه ساله خیلی زمین شه داشت دوباره چیش شارخ هلا و خواه نویس ها غذا برنوش صالحش خیلی اذیت تو بود شادی بیا شادی
بحثی اطلس کنیم. اطلس همه تو بسته اصلا یاده نه مریضه. ها مریض anne bu şapşırası ne merizdi hiç iş değil her razıp tutacağız او değişik çalıştı. hem sen saat 5 pes hiç yapmadım خیره تا صبح صاحب پای موضوع خیلی سرشیم. موضوع چه؟ حسن چی دوشو بگید شکار ساله نکرده من کی راست یادرو؟ نه تا بگی شکار خطا میکنم دانم شکار نشده. سمدر چی داره چی خبرش کرد؟ آنو مدرکی. اگه رفتی ماشین میسه بولی ساله. خب آنو خبر از زمین شد دستون منش ساخته. سالی اگر رفتم زمین مساف کرد. آنو موضوعش سیم. نه چه خوش برای شکایت کنه خوش محکومی. بالاخره داره کاری کنه بعد ماش شکیدی ولی خب محکوم خوش بوده نیتره به داخل زمین. بتابریم با علی هم ماهی کنیم با صدیقین. او چه بریم که مادر ساله با اون بحثی کنه. باشه ماهی که یا روستاش میشه بیرون یا اصلا بریم یه رشکی بریم. با علی و صدیقه؟ باش صدیقه برای بهتر باش صحبت. و هم بریم با مادر ساله بحث میزن. معصیمه هم که برای هم باش بحث. باز حسن به حرف علی و صدیقه اینه گوشی جلو؟ شاید هم بیره علی وقتی را باش درگیری بود. خاطر فریبا که مونه حتی میگه فریبا نه را تشویا صدیقه برای خود تعریشو کنه بهتره شو برای دورام نیای رو باشو بحث کنه بهتر شو برای هم نزدیک دویم بهتره یه دونه بینه مساحشو بهتر هدیه بود بخوای کار انجام بده بهنم 30 ساله مشکلی بود ایزه مثل آواره بود نخونه ای نه چیزی هم نواره چه مشکلی بود؟ یعنی بخواه برای شکایت کنه خب همه درزه افتی خب مالا چیزی بیفتی؟ شکایتی که نه شکایت کنه که آقا زمین مثلا ارسلان بادا و واقعا وقتی آقا پیش دیشی نمید بادم قولی مثلا من مدرک هم بشنیم که پیش دیش هست بینت منه بچه پیل غیت مثلا هست نه کارنه بیارده بشتی مثلا گمه وی نیست بشتی برای خاطر شکایت شده من بتا بریم با علی صحبت کنیم اصلا میگه همه میشه رفتیم پیل که میستادی که سالی خوش ماشین شد اگر با علی هماهنگی کنیم بهتر موضوع بهتر هدی بود نام بریم علی بود چه؟ یعنی علی گوی آقا مثلا این حسن یا تی تو بعض ماخر فریبار را تیش یا برای باید صحبت کو یا اصلا به روسا کنیم شده یا این شکایت پس کنیمش بسمی باش علی خواه فریبار عاشق فریبار بیده فریبار عاشق شه و این طریق بهتری بود خانواده علی بهتری بود باش را بیاد تا خون مسیحا که برای باید ماهر سال بحثی بود هیچ یه اصلا چه کاره چه خبره نه ببین راه داره نه راه داره راه جوین سنه آقا وقتی که مثلا حسن را هم دست و با ماهر ساله وقتی که به اون رو هم فریبا برای تیش سرزنی کنه بیا اوسین بهتر رابطشو بهتر باید صحبت اگه فریبا بخواه بگه بره بای حسن مثلا این کار انجام بدی یا مثلا بری باشه ازدواج کنی این مدرکه دوی شکایتش بنوی چی بابای من تقصیر از دست فریبای حسن به خاطر فریبای قد تلاشی کنه و بحثی کنه و شکایتی کنه یک کاری که فخش فریبا نباش ادوسیشونه که تا دست و سرمون برداره باید علی حاضره ولی حاضر نه نمیشه فریبا روز ما با ساله بس چه گمه تقصیر از دست تونه فریبا ساله گو ها زیتر کار فریبا و اصلا هر کنیم اصلا یه ازدواج بجور سیارده تاش ساله فریبا من دست ارسلان بگو میخوام اما ایلینو احق قول نیکنه احق قول کنه خوبه فریبا اصلا خیلی عاشق حسنه گوشه هم خونه مادرش نیجره تا برای با خانواده دیگه صحبتی کنی اصلا من سر زمانه شاید هم کار هده اوسی همیشه هر دومون دارن با خانواده ایدی صحبتی نه مردم موضوع معرده فرازه علی خیلی چی مثلا یا یه روزی که تا تصمیم بگیرم یه روزی که ها یه روزی نه سن گوش نینه گر خانواده شد ابله و بلند تنبله خسیخه مشکلی سازه مشکل سازم سیخه می بود ساز چه مشکل ساز؟
ما را شکایت کرده سبون هر کاری خیم بکن خب یا مشکلی داشت کارشون رو مثلا سیت مهم نیست و اعلان شکایت حاله نچرده کار شده بود وقتی قا مدرک از جوری چه زمین خب پیش خموس اصلا خیلی چی حالا اصلا هیچ همه آقا کارش پیزنی بدی، چی اما سنه زمین ارادت چی سنه زمیشه برون دام خوشم اون روز گفتی برش برون خب دام هم بود با خودتون بقیه نه خب گفتی دخواه شکایت میخواد کنی شکایت کنی نه دمش ارزن اون رو خونه نه آه حسابی با کنی سالی رجی برای شکایت کن حقش با سالی حقش با مادرش آقا مادرش شاد بگو ولی سالی هم حقش داره نیته ولی سال یا موضوع درسو یه ما زمین ساله قیمتش بیشتر از این ماشی ارزه ساله گوری خرید اومد داخل روستای قیمتش هم خیلی بالا الان ماشی اصلا زمینش خیلیه موبایل کاری اصلا ماشیش نه اما ماشی اصلا بسیم بدیمش ساله خوی برای اصلا زمینش مال خوش خب امروز در اصل که مگم فیلم ما ماشته برید در حدی که الان معلوم نیم ماشین قیمتش اندازه زمین هست یا نه نه ما خود جیرو چشی به حسن چیم که مثلا کوتاه بیا یه حسن بخواد کوتاه نه باید تنها راه اصلا یه چخش فری با باید ازدواج کنه همیو چخش فری با باید چطور است فهمت از من نیچه بگم اون دتای خواهگاه ایتونه صحبتی که راضی به شرف میزنی صادق با هم بریم نمیام این بیا زای سیچی خط فری با یه مری؟ خط سال تو اومد این صداش میدست من چی ایتون صحبتی کنه با هم نه مشکلی ما حسنه اگه قیمت زمیشن هم ده برابر هم سال قیمت بده آخرش هم باز دامنگیشی بود میره مزامشی بود احتمال زیاد بعضیاش حسن یه کاری چه رو شکایت نه چیزی آخرش هم من مدرسی بعدا احتمال داره یه خونه نه آخرش سال تشکی نوای مردم اگه بخواد زام مزامشو بود بس کنه هم ساله کسیم ارزشی نداره بعدا هم ماسیحی ترسی مهم سند بعد خونه خواه زمستون درودم بارونه سال بعد بکن خیلی مهم سند خونه چه هم به 9 ساله نیو بواسن نیتر کاری کنی حالا اگه خیلی وقتی با روستا کنیش ساده خوش بعد یه خیلی کنیش و در یا خیلی هر کاری کنی رایته ای کار انجام بدی ولی اصلا با خودی چی بخوام شکایت کنی نیتره پیشتون داخل سنه به نام ساله زیری اتفاق برای بالیه صحبتی کنیم لا شاید بی علی همون صدیقه که علی خود علی عصبانی بود زیاد همون صدیقه برای بایم همون صحبت کنه با حسن نه همین مسئله اگه بخوام فریبانه بدهش باشه ازدواج کنه با حسن همون صدیقه بهتر رایارش من فقط تا زاش ایخوان میخوام این فاصله بیارم نمهاش مسئله برای این از وکینگ چه مو زیاد باش آشنا نیستم میگم هو کارچری کارچری با غیری برای همون زاز در زار ارسنال خوبه تا برای دلال اید نفر و یعنی اید نفر دقیقه قوی برای مسئله تفاوت بریم طوری نیمه یا صافنی راضی فریبا با علی هم صحبت کنیم ماش میگم بیا دو تبدیل دست سر سالی اداره به ارسنال را شکایت شده دیگه مزام بود همون صدیقه برای درست سال سیز باش بگردش تو تا برای من تا با هم من اون قضیه شوت الان ارسنال میگه سیت موضوع خوابه شام برام روی موضوع میخوام برام ولی بگم موضوع نه عروبی بخواد دورش بده حسن بلا باش صحبت کنی که ازدواج کنی دست سر سالی برداره من میکارت داخل داری دا ما استودیو خیم برمونه علی ما کارتی داری؟ نمیتی اتلسینی آسون پیش مامان جونم میشینه مامان جون مامانم با دوست دارم فریبان الان رو چپ دستش اصلا نه ما باسی دیزه چه ساله اورکن رفتی زیاد آقا نخواد زشت نه فقط علی رو اون دور تا نه به خاطر همسادی هم میخواست استفاده باسه کن باش بگم میگم سیت وای و دور تا تربیت میکنی اون روزو مثل لیزه چه 2 ساله و سال بیت رو میچه سال همگاه رفت همین نش بگم ایگام میون حرف هش بزرم علی بگم فری باشی گفتی شلال به سر ساله راست میگفتی؟ ها به چه خاطری خواسته؟ نه اگه چون ما جه کسی تو ماشینه یعنی ما زمینی سیمیش کن سی جایان زمین بی سرده هوا دوست دارم خواهش سرده همه تا بعد شوی
نه با میشه بیرون استفاده نمی‌کنه. علی هم میشه سلام. خوبی علی؟ سلام. خوبی؟ خوبی؟ سلامت. اینها تشکیل هده را؟ تو چه شو کینا؟ خوبی؟ خوبی حاله؟ یالا. اشکان اشکان خوبی؟ نه نه می بهتر. تو واقعا می بهتر تشه می وقتی گار بهتر هواش می. نه. خود دودی که نست. نه تو رو تشه وقت بهتر. علی خوبی؟ آها تو خوب. اشکان بابا بابا. اشکان. حساب رو حسین رو پیدا کنیم. نمی‌دونم. اینجا رو توی نهایت. شاست تو چه شو بینی تیما؟ ایما همه ایم ازیاستی موضوعیه. نه موضوع داری؟ حالا ما هرچی دردسر همش یه هم نمی. اصلا مادر ساله هرچی دردسر یه هم بپنی کوی روسی چی ری پس چی خبر؟ حالا ما خد ایوانای ساختمون خسته و تی دسته میکو بخواد ساختمون دوش من تا تیتی چه روز به حسن صحبت کردم با منازیتی که فلان سی موضوع من ها پرده سیمان چی کردی؟ نه دو تا اتاق داشت حسو اون حالا و اتاق بزرگه نه حسو یه سرمایه از اینش که سیمانش سفت و برخبره شن اون تموم کرده تا دن یه رشن بیاره زادش هم دور سی شنم دیگه علی پیمان اون چی که خدمت بازم ای حسن اون رفت واته داره یا رندی نسی که نخبر اینجا این صدیق ایشان اصلا بعضی موقعی ها سعی سنه پیام زامو یا بو گیچه وقتی مزاحمی بود گیچه تو اینو من فریبان دوست دارم که فریبان دوست دارم خدا چی کار ساله داره چی کار داشته شکایتی ما نکنه اگه خواهم همه قوتی کنم خواهی چی؟ نه فریبا برسون و همه تماجو بون خوشان کار فریبا و اصلا هر کی بره ما خواستم هدش کنم یاد ارسلانی که باشه یاد فکر نیخوام یاد فکر زنی آقا تیم زندگی نیکن حقیقت الان مثلا هر روز یه زایی ما سه میشیم نه رو براش بوید زام یعنی خیلی تماز زندگی کنی؟ ما گیم مت ارسلان بود با خانواده قشنگ رفتارش خوب بود این بای مادر بزرگ نیست تازه سالن اذیتی کنه خانواده مادر خشی خواهد مادر بزرگ زور کلیدی داره من مورد اصلا که باید صحبت کردم اگه مو کار به کسی نرفتی بردینم زندگی راحته ایتران کار کنم زندگی من ایتران انجام دام و در جواب گفتم ارسلان باید بود خیلی بود چه تو بودی زیران ایتنو بوده خواهد زیایتنه نه اگر به نظر ما و فریبا برسه دست به کارش برداره توی کلن تلاشش همش ما نمیدیم حالا من تو زامن چی بود واقعا که اینطوری بود وقتی تیه داری گوه های داری نه بالاخره من دیتسر چی کنی کاره واقعا پاکارش میاد حقیقت حسن هر روز یک دقیقه هر روز یه زای یا روات شای یا روات ما ساده حالا تیما ساکن نه ساکن بود دو دقیقه تیما بود همینه کن باید روز ما رو پرنده دسته بشی بازم شکایت نکرده بود من شکایت کردم زمین موتای ارسلان حسن هیچ منانه چرا پیش علی هیچ منانه دو فرما پیش دامت چه علی این موضوع هم مرسیمه سیمه گو چند پیروز بیچه بید فریبا اومد نام با سال درگی و شرخ کنن سال زمنی چی؟ فریبا از کار ساله داره علی راستی گفت چه؟ روز ما رفتم ته ساله اومد رو با ساله بس شد یه سریز چی بود ساله ایگت ماشینه و هستنی سری زنده من خراب شدی او سفری با که مثلا با حسن ازدواج چی بیچه از یوشی زبرون مثلا این کنه او چرا تی ساله چرا؟ من خیلی حرفم مزه من حرف از درم باش ساله بس چه وسیلی خیلی زچه گوشش یعنی تو فهمیدی؟ یعنی من برو توشان رو بون یه فریبا که بیو فریبا فرق داشته با تی ساله بربخت برزخ چه ساله شاید چشنه دو شای بو علی الان به خاطر من هیچی به خاطر مثلا هیچی به خاطر بود تا صدیقه تا بچه‌ای که بچه‌تمون اینجا ساله که مادر نان گنا داره به یک کاری کنی این فریبان اصلا بدینیش شاید اصلا برای خیر بیا نه گلان شاید برای خیر بیا است ترسی اصلا هم نه عالمی چه ثابت بود یه زابود خیلی مادر بزرگ چه بود سرمای زمستون اعتباری در کاری نی
زمینه یعنی خود چه بوسی زنده دوره نارانی بود چرا هرچی بوسی بچه ناراحتی بود که ما خیمونه مثلا حسن کلا نظره سی فریبای یا مثلا همین الکی یا نظام ساده بود من کردم من نظرم فریبایه و من گو خب من همین نگاه که من اینیش من میتونه با اذیت کنم خب من تازه میرم سیم میومد اگر فریبان حاضر بیها ده باید برین ازدواج کنیم حالا ما فریبا کوره شاید راستش تلانه حالا نی خواب بس کنیم بلش کن کامل اصلا چیشه؟ چیش میشه رو ارسلان دیگه خرجی اونایی چی برو ارسلان وای صحبت نکنم فریبا خوبی؟ سلامت گرشی بیا بیا تو چرت منی رو نه موضوع تو حسن هم که دانی ما برو. مثلا خاطر موضوع سلامت اصلا چه بابا ترایی بود تا با ساده دعوا شدی و مسیمش گفتی آقا اون ساده زندگی تو چه خروشی هم رفتم تا با ساله مسجد چه رفتی؟ چه موضوع سیمانی بیرد زیره همه این موضوع کلان بخاطر ساله ساله چیش تیره باش ساله ساله ایاخش معصوم نبینه الان محسن همین رسیدی خیلی نه چه مشکلی داره چه مشکلی داره ساده ریشکو خیلی خواستم برسی تنان ساله سه مشکلی سیما ایجادی کنه یا تی خانواده حرف بارشو کنه تا بکیره نه مردم سیسه تو ریخته ساده سیسه راستی گو یه از اون سیسه نه باید رسیدی. دیدن چه گوش که مرد صدیق همی 10 بارگاه آره سیسه سن رو با گوشی رفتم از ساله هشدار یک واقعا تو با ازری سن درصد ها ها من رفتم از ساله هشدار مشکل نداره. ارسلان. این تو چینه دنانی به خاطر اون ساده دو بچهش ولی اگر ده حسن خب زمانه چه کن و مزاج ساده و بیاد دیدمش مثلا زمان سکینا این کشی می جور میارم نه تو بابا دویت بخیر چی مزاج اصلا تا اشتباهی کنی هر روز از یه بالی اصلا ایلان تی خویا ولی ایبوش ببره اصلا تا چه اشتباهی بیر کنی زازه ما رو صحبت نکن اصلا ما به از این بگوین تو اصلا هی صدیقه ایش حسن بخیر بخاطر دویت و با خود با حسن صحبت کنی برای باش صحبت کنی اگر دقیقه و دارو بی نیست نه. الان به خاطر سال اذیتی کنی ما ناراحتی بود من به خاطر اون من سالی تا گام بچشه ده ایشان با فریبان با من موافق کنه ما کار هیچ کش ندارم نه ارسلان نه حالا نه شکایت واقعا کرده سمو ساختمونی مثلا به خاطر نمیدونم اصلا شکایت کنه همه اینه بره بچه چه بزنه اصلا الله شکایت تن کرده همین نگاه همون شکایت نکرده با شکایت اما نکرده پیش دام شه اگه نه و میگه نه ارسلان دام خیلی دروه کدن مثلا پیش نمیش پیش نه دستش گم شدم نه خدا محکومی ما در این روی هیچی می دست نیوانی خود ساله هر تی بره مثل ساله آدم خب من طوری نیست ادی به خاطر ساله بیو فریبا اصلا خیلی خوب اذیتی کنه آبرونه اصلا اجازه ساله ولی تا بسش منی که با اصلا اون نبرته. سخون یادش بیو به هر جا نه اصلا اینو بگی تیما وای تحصیل ما انو صبح زیده مادر بزرگ برای مادر بزرگ کشه در دک فریبا دستم اینو بود در این فوری نارسی حالا اگر اصلا یه ساله ایسته بیازازه بای هستن نیلی برای همین اذیتش کنه یا حسن بلت خود یا یه جای برست سالین اذیت مکنه اصلا بدی تیما عمره خب عریسونه سالین هر رو اذیتی کنه خوبه؟ نی تره زیاد عاشق هستنی؟ تر واقعا اصلا دوست داشته بایی رحمون تشخش مادر بزن زندگی اصلا باب ریش بگوی چه داری یه زمانی اگام صدیقه برای باش صحبت کنی برای تی مادر بزرگ هستن چه در هستر ساله بس آخه ببینم. حالا برای یه باش کاری صحبت کنید کنیم. یه عقد رسمی بجنسی هر دوتاش و شرشون رو بچینیم برای اون عقد شهر کاشه هر زاره برای خدای تو چه فری بایس من از یه ارسلان با خدا قسم ماده نه او بکشم و او اذیت و نیکنو ایگو حسن حسن ای خام بدونی ایشان که با یه سره گوش یادمی تو قادقی دعوا من ده خسته و بیام یه گاه وقتی مادر بزرگ باشی ها یه وقتی خشته اینا یا پرندش یه جروز سری بورد زاره میره به یه قصی و یاچ یعنی مو مجبوران سنه زیران سنه دوره دو هستم بسه آقا بنداده احسن بنداده یه همه بهتر رو بیده هرچی اوی بعد از این اینا تی سالی تو سی چه؟ تیره تی ساله سی با ساله دوا کی هستی گو مثلا بسیریش ترسیه سلام بکن ارسلان شخصی تنکنین در یه صورت ایترین راه لعظم حسنه باید نامزد کنه او زمین برمو شاید ماشیش پس کو زمینه زمین سه مادر بزرگ اگر ایتنه ایخین پیش اگر زمین ساله ایتنه نبینش. نیخین همی اوسا بس پیزمی ساله چیو پیزمی ساله چیو
حسن ایدش نه پیشیدش هایدش در عرض موز زمینش پیلش یعنی تو زمینیست پیش زمینش پیش سه خو این سه ساله خب با پیمونه ساله بیا برو خوش برو بود. مادرش ایشان میره نرسن که بو پیش زمینه سه مادرش تلو من صدایشی مادر خیلی آقا آقا را شکایت کرد آقا، سری ما مادر میشه میدی برو یا قسم بخیر ازن قسم چه بخیر قسم بخیر جان تو پیلشه همون ساده داشت خب ولی یه قد زرنگه که همون تی دادگاه تورده مثلا به این چی کنسید اش کنید سر نه میشه دونه تازه سر شد ارسلان بخود دونو تو پیلشه ساده هم داد پیل زمینه ولی آقا مدرش نوری یه روی چی دیگه ما پیل دامشه ما پیل دامش ولی الان زیش به هاشا دیگه نه خب یه طور الان شکار چی به چی جورته خب بدونش زرنگی کارد آقاش تبلیغ آقا پیلی چه رفیع حسابی آقا دشه کون نامباشی چه نمیشه دیلتنی پیلی آقا سنه وسط هم نروی ما اشتباه میبینی که نامه اش ننوشت بلی اشتباه ساله کنیم اشتباه من اون چه تا این روزی سین پیش یا الان چی بوده با ساده ما بزرگ حسن این میشه برای اگر فریبا برو با حسن صحبت کنی ایتانی موضوع نهد کنی خب خوش نیره باش صحبت کنی روزی شام مثلا دو دختر تو برام مثلا این تیم‌های ساده زندگی کنه حسن کار نه اصلا به دوره ده گفتم من میخوام این مزام مردمی مزام ساده بود به خاطر این کارات بگم اصلا اینو میخوام از آیا برم میخوام واسطه میدم برای اصلا هر جهنم یه زندگی کنه بکنه برم داخل الان صدیقتنا برای باش صحبت کن الان شاید بهتره علی که برای باش بحثی کنی tam این موضوع فیوانه باش بگم این درانی گسی این سالی نمی دستش کی شکایت هم بیا پس بیاد الان میخوام من کمتر الان خونه ما درست شدم جا دارم الان سالی بخواد شکایت خونه شکنه در روز خان زمستون و بارون و بعد رکو بعد بعد تابسته یا همش مشکل فقط ساله مشکل درست 30 ساله نبود فرزان من به خاطر ارسلان به خاطر ساده هم بود ویدیو دیدم اصلا تو دست از ساده برداره در آن هوا سرد زمستونه نه من نگم چشون دادگاه پاسگاه میخوام قبول نکنم یه هر جای را برا با هستن خواندنون در جردی ها واسه می تابسته شیم میخوام برا بفهمه چه زندگی استوری زندگی که یا نیتره خب برای الان باش صحبت کنم این به والا دیگه برای خیر اومد وای میخواه قرچ برنم نه برای با اون مادر سالی صحبت کن باش صحبت تمام برنم شنگا بیرون میرو به یایه نه برای باد گوشی رو بیاد چون نماخته نیم باش پیروز ما تا شلاق زدیمش هم نیایه ما فکری نشید مخمه خیلی حرفای زیرم یه کار دم بکردی از همین روستا که میشه در برا وای جردی ها چند بار باش هر جا باش برای درست یه خیلی برد از دنبال شکایته گرفتاری بودیشا هم بندال یعنی چیه بندالی یا نامه چی او بیاسی کلن تقصیر از دست خود یا پیامد تا روی ماشین سری سی شونه و پاکی نامت نردوش اشتباه نمیشه بعد سه ماشی سیزی زیان چی بیسی بگینه اومد تیم جریبه از ناراحت او بی که پرد اصلا تو درد منی خری یه مقدار خون پیدای مادن تا مثلش تای ماشی بسید یعنی کاری کنم زندگی کنم دست اصلا ساده یر دارم اصلا یا که میشه ساختم درست کنم ماشین چه دادم بعد اومد تبر بارد مرا این نظام ساده بود یعنی تا من خود ماشین چیزه بعد اومد دروغی یعنی سی دست گیریم ما دست آساسا رو باید خر بدیم یعنی چی که ارسلان زنی سیو درو کاری کردن کارش همه درو اختلاف رونی ما وجوده بود تا سال قرچ رته مریم سردای ناشنفت یا نه تا مسیمه که ارسلان زنیسته حالا چی درو مخشا دروسی اکدش که ارسلان هم زن داره بچه داره داخل شهر هلو رو داخل شهر و درو باز که درو چه هستن شاید چی دونسته بود نه دروه محمد بخواستم بزرگتان دار الیچی اون مخشا که اگه گفتی ماشی سیانسی حسن من الیچی هم درو دید کنم نه خاطر کسی همی تعدید ماشی بیا نه کسی تعدید زن بود ماشی سری کسی نه درو اگر مثلا گفتی ماشی سیانسی حسن اوره مسیمه و این باید دعوا کنن صادق یه جوری وانمودی کنه که اصلا مثلا انگاری دو حرفش کلام درسته در عوضش همش غلط و دروین مثلا براورد مردم این چیزی نه چی که واقعی مثلا باسی حتما حسن با حرفش درست تنها راش اینه که شکایت پس بدین واسه تو ساده تا زامن اینه کلام کار ساده خیلی باید نه اما داخل زامن شو باید نامه‌اش بنویسن صدیقه من اهالی روستا هم ازاش بسونم اهالی روستا نه روستا داری امضا خود بسون خوش نه با ما ساده باید بسونم ایشان هم بسونم همه
با بالا ایشا بسونم نه توی نه خیلی دور تا بیش خو دور میدم اینا کی بخو تیخه بخاطر ساله کار ولی تو ما تو بو من به خاطر یه تیسونم چه حساب کاری آی اون کارستان چه من برام حسن زوار ولی میده احساس خوبی تازه یا بیا اصلا خوبی سلام ارسان سیکنی تو خوبی سلامتی دابجون توی راست شدی؟ ولی هم یه خود سیمان چه دیگه دو در کار داره سیمانش اشتم با بیا بیا دوست با منه بیا اصلا ارسلان به موضوع حسن داره صحبتی کنی که حسن رو شکایت کرده به چی گفته چه جواب چه بتامره بابا ها اسم تیمو گو شانم با حسن یاری رفت من باید صحبت کنم باید صحبت کردم بنام فریبا روی با ساده دعوا کرده و معصومه کنترل سیسه البته خیلی ازت میکنی دوال بسان ازت میکنه حسن خدا ارسال من گفت اگر زمانی بونم و بزرگینو بخاطر که ساده بهش اذیت نکرده چه مورد تا اون سال یه خبر مونی که نه حرف گوش بوده هیچ باعث صحبتی کنی همین تقصیر کنه از اصابه همین حسن وزن و آزار چی همه بلا استیوانی اومد من تردید کردم که نه مثل را کارگری انواجش تو مجری از گفت بازا برم نیتم رنزایی یک کار همش برسن انزان لیسونشو گردن نکنم من چی میگم حسن کارش بیسونه نه همین چیز من بگم ماشین یک کار همش به خاطر معصومه خشه و سینشو گردن نه نه مسیما یه بار با حسن شناختش در اصلا روز تالا هیچ کار حسن نه حقیقت تا حسن یا خونه ما اصلا که کنیش بیرونی نمیاد این بدایش که نسل خانواده ما و شامل به خاطر معصومه به خاطر چیه؟ به خاطر معصومه اصلا اینکه به خاطر فریبای تمام اول با حسن موافق بیدیه نیوم گردن باری ما رو بعد نیوم سرا فریبا شاید مقصری خود تو دوری حالا اینه بگذاریم گذاشته ولش کن ولش کن گذاشته باید صحبت کن به الان موضوع ساده در میونه و بچه‌ش این ساخته یا به خاطر زمستونه نه کاسیگا بیاید موضوعش در میونه صدیق پمانی رو با اصلا صحبت کنیم الان به خاطر استریو رم باید صحبتی که آمانی رفتم تا ماده الان اصلا شکایت چی نچه شکایت ساده نشدانه یا باید نگه پیچ دیمه اینه مدرک چی ناره ولی اینه محکومی خمس رابطی داره برم باید صحبت کنم خاطر ساده برا باید صحبت کن تمارینی هم بیان که خبر ما به خاطر تو چه الان اومدی هم به خاطر ساله و سیبتشون کیوم این سلمان نبو شده نه خب تینم توی وقتا میوای میایتی تش داده شد دو ایران توی ساله دعوا کنه این بدای لیسه ما بود شما هی بی آبرو کنی کامی شبرن که مادر بزرگی هستن بید بریم مثل هستن تا فقط بوش ما درد سر این سلما هی درش بزرگ هم میره روانه هستن مادر بزرگ هستن نمیرنیم؟ سلام خوبی؟ فرما برمیشی من مادر بزرگ نه؟ عبدو جان با تو خوی برمیشی بیا نیات امرو؟ نه منی آسان ها ما عبدو و خوبی تامونه الان دیار شکنم یا تامون جشکنم آرش بگو منی آسان تا کار دارم ما عبدو مادر بزرگ هستن نه بر من هر دشی من بخاطر سالی همچین دیتا میومم صدیقه من رفتم این همون سردم یه دونه بسام برمیشی بیا نه نیشینو بیا بشی پاوشو کبی سلام خوبی مادر بزرگ؟ سلام خوبی شد تو چطور؟ من اومد از یه موضوع معرفه تو ارسلان و خانوادش منم اومدم و بالا کی اومده؟ ارسلان ارسلان هستید مثلا چه شکار ساله نچرده و اینها او زمین بوشه در ایز مسئول تا بچه داره دما من بخاطری و هستن میگم ساله گناه داره برای شکایت پس بره رضاعت بسیم ساله گناه داره این تا بچه شم ایسترماما وده برای کوه خنده مالت سی دار زرشو کنه نه چسی نداره ایتون زحمت چشی او ساختمون درست شد سرس همه به این موضوع موسیقی گم بیا رضاعتش برسون دست سر ساله بردار ارسلان خشی اومنه ارسلان خش معصوم اومد اومنه ایگانسه بالا اما نصیب موضوع شکایت تو چردی سالگی خیلی ناراحته
به خاطر هر شرطی که این چه فریبانه زیانر الان تسنه ارسلان خش مسلمان اومد اونید ساعت هفته تزنه تمامی تیمی بگو من باور کنم ارسلان هیچ هم نگو همینطوری چه سالی تونم من در به در چه آوارم چه بربختم چه یه هفت اصلا 2 سال میره تیم ابزار یه زندگی کنم الان می پیتونه من خمسینا گران ساله پیش دمت زمین این ما ابزار جگون حداقل یه سن میده ما خوش چه نه بس کنه الان زمین چی من هم خوش میشه کارش نه اون زمین خداته دیگه من اون زمین هم نیروت می روستا کنم تا در قاضی چیه پاسگاه چیه من بوده در زمین من پی زمین نه پی زمین نه کن نه ساله دامت ارسلان انگ دامت پی ارسلان زمینش دروکن ارسلان یه آدم دروغویه خطا یکی چرای بازی دروکین دقیقا من فریبانه خوام قشنگ زنده میکنم نه کار کسی دارم یه ساختمون ایره برای ساله گو اول برای رضاعت ساله بره اصلا رضاعتی برش نیرم مثل ساله برد ایده بچش من ایستر ما گناه داره فریبان هرچه بخوام بخاطر ساله چطور نره ازیاد کنی فریبان ایدمه فریبان هم خمه خواه دستم و هونه کرمده خمه دونم تین نظرش تو علی و ارسلان نرشتونه اینه که من رضاعت دارم واسه من هم فریبان هم دارینم نه فریبانم خواهیدم اصلا من فریبان هم نیخوام من فقط خوام اون زمین هم بوم شده به چی جروفتم سرزمین هم میخوام اصلا اون زمین حالا بخوامش بسونمش در کن حتی ریپیده بشی سری گفت زمین خونه داره مارکته بیا سنر دوری چی او سازو زمینش بسونم زمین حتما نشیسونم باید بیا ایران من این هونه ما ابزار آهی یه اتاق 2 اتاق 3 تا خونه دا ما ابزار ایگه داره دنی تامیاته ما ابزار چشی نیتن آهنای مادر شیرو مادرش هم خیلی خوبه پدرم مادرش پیره خواهی چه زبطش کنه گناه داره نیتره ایگه بخاطر بچیرم چیزنش باید اون برای کوه بجرده تی دوش میایی خشت اینای بربخت دوی مایگو خشگی هستن مادر ابزار خود من سالین بربخت نچه الان پیشون نشسته دونم چه هم ناراحتی بودن حرفی زنمش من ای بلایم ایستر ما ای کویل بیام من آد بسمی الان تو میزاش جو نه همی هم سزاش خود الان می اومد زای سالی نجروته سزاش تو رو بیچه خدا بسی تا سالی همیشه بلا زندگی تیتم و عتیجاز تیمه نیا سالی خود نترسی بچیش زخمی چم نترسی بلان استرش بودی رامه سمنه در بیار زینه جوری صاف مو من بگم رضا و سالی بسون تا کار پیش بره اگر هم رضا نیش تا طبیعت بیان گان دوره ایدمه ایگو زمین خواهیم بود ایزای ساختمون زمین شعیری خواهیم مده سالی نکنه آمده میسام سالی قمی چون من حرف همی چو بتیگم این زمین سازم سی موابزو خونه من بود تابشی سونم فریبان عاشق شما هم ای خامش فریبان هم منخوا هم هر روزی بود باید جلوسی کنیم یه دبده همه یوری تونه سالی نده که ارسلان اومد گتس ادی گتس موابزو از حتی سای موابزو داری چی گوی زن هم خاطر تخوا فقط هیز زمانی ای کار نیوسی سالی و امیر خدا با سایلین نیلو ایرنیا زمین حسن بسازه فریبان نبودمش تها تایسی خواستم بگم یه رضاعتی ویستی نگیری به هیچ گونه در رضاعتی مدیدش چی شد دلال چی و بدن میا همه چارتی کن تو سایله و یا فاست تیمه خشی نداره همون سرش پار همه متزاد رج دامون سرما همه ست تا گوش ریشانی نیسو به هیچ اجر قوچه نباید این زمینه در بیا بگیر منه فریبان هم با امیر خدا بالمیو هیچ زمانی آن دل قرطان الان جایان حسن ایاش هم با آت خوب من گفتی نه آبرمتون نه چی نریم فریبان خواه ایاش هم زد صدیقه ما هم توی که تا تعریفش شکل ما هم بشی خواستم دوره برمه ایلی نه راز اون فریبان بریم چی برای با سالی رضاعت بریم چی هم ایستر ما بچهش موده الان چی خاردتاته دوره چی نیرمه سالی هم موده من فریبان خوام گوش کن ولی ساده نه حتما بوم زندون او بچهش هم یا نقطه ما ابزار سالی خواستم قای بشی کنار که اسمش بریم بخاطر سالی خواستم فریبان برمتون نه خاطر ساده اصلا سدی که دیگه بخاطر دوره بریمو یعنی گفتم فریبان تو عتیجه سریعا مسی زورم و سریعا مسی زورم یا که ارسلان یا اونه شا ایگه برای نمه حسن بگو سترو بیچی شا عملتون دلتون 30 ساله سوزه سیمه نیست سوزه ارسلان هم با خوبی تا اومد با خوبی من ارسلان نیگو کارچی شا بر اجای کنی مهایی با عدی تیمون
خب حسن بیراسی هر کاری که اما دوتی من نه نه دوار نمیبینم ما نه. فریبان منه خواهیست نه ایما منو تیگم خفت نه میکار نه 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 بی خفت امام هر زمان کاری خدا بسازی که خیلی کنه ده الان مو مرچی یعنی حاضر بو با نه نه ده ما الان ما ساله نه ایره نیاز آواره کنم زندون هم بومش دیز هم نه لوش قیت ما خم ده زورمون بس اصلا نه ساده بسی خود بیام اخلاص سیج ساده و ما حرفم زی ده تا سیگی من زی گت به بین ریم زمین ارسلان و میرو ماشی من برده این خیلی کتای من زی زمین نه مردم می دوست که سیما ابزار سامر بارون زی تو رونی سه امید رو ده گنا دارزون بس تای ماشی داشته ما الان ما ها زنده تو خوب بو ها استاله بو حالا چه ده خود بیکاره کنین نه اما ببر هر کاری که انجام به میده هیچ ما ترسیگم اما زمین زنده بیا سریعه ما ساله این بیا ارسلان بگو خراب کنه نه من ساده نه بوم زندون ساده ساله نمی بوم خوش زندون بیا کن خوش میاد سر روزه گوش من نجرو دستام یعنی زنده نجرو گوش تجرو بابا خیلی خوب آه. خیلی نه خوب استاق گوزه اساق خوش نخوری نه حسین خوش یه اکبیری تای گولی زنه خوش نخوری مرسومه فریبان امرت سبر بخش زنده شو من هر دفعه با تایسگان روزاتی بشه فریبان خام آخرش هم واقعا نمو خونه می بوم دم زمین و ساله زمین من اشتباه چون اون شو من پیش ایشان نه زمین هستن اصلا ایشان تا سبیلی که من تیشان تا من ایتم بخاطر ساله اید بتر من چه اصلا مزامی دوتای رو بیرون مادر بزرگم این اصلا بخاطر 10 ساله خوشیتی بخاطر اید بسته سوا چی کنی این سرما زمستون ادری میسوسه مثلا ایتری کنی که برو با ساله دعوا تمام زسترمی مادر خوش خوب زن مادرش این کاری لیکنه این دیمان حال حسن برست بداله است که خوشیان ما برست مادر مادر بزرگ شیری یا روبا اصلا نگاه اصلا هیچ نه حاضری و ارسلان اصلا نه گسه بس صحبت شدی؟ حالا اشتی باید صحبت شد دگاه بخاطر برای شکایت ترس بره برای فضایت بره ساله یه نه میرم اون ساختمونشی سورم او ساختمونه ساختمون چه مشه چه مو زمین اوته؟ یه زای زمین چند صاف چون اکی برام خیلی مادر بزرگ اوی یعنی با کم شده فریبانه میسونم من هرچی گاه نه علاج ای کارته نه دورتی دیمی هر کاری نه پای نظر چی آقا داره مردم ما ایدی رو خون حاضر رو بی فریبان ایدیمی و هر مزار ساله بره چون این سرما و زمستون بسیارش موادن همین تایی مادر بزرگ هم ساختمون الان چی حرف زی خو نیتر قلتی که نهسی شکاز آدن چی بکنه ارسلانه بخون به شادی به آقا به شادی به من شادی دام چی آقا پیرش دست رسیده این زمین هم نیستش مال ساله کلن او من هم اشکا گم پیش تیسته هیچی من دست یا گم ارسلان خسید بی بگه ما شاهد داریم بخوام شاهد داشتی بدونم چی پیش داره دیگه نه اصلا پیش دامش و من میخوام دروغ بود اصلا دروغ نیم حالا چی یه حرف زی میخوام شاهدی دام هیچ میسیده ها الان مدرسه گم شده میخوام آسان با ما شاهدی تو چه ارسلان و هیچی دست نمیده من دخالت چند 30 ساله وای ساله و وای مختلفن هیچ رفت او که نمیره مثلا ولی با بگم محکوم بید چه به روستا میره در بگم این کاراتی برم بگم دیگه مادر بزرگ هم وش بهتر بید و بدش تا واسه صبح بینیمش درست شد بی باب شوزه هیمه چه بجرم کی بینیمش تا صبح خب میرم از این تیمار بزرگ خوش اگر یه آقا ترس جمع زمین بسونه هر چیزی بخوام بکن هر کاری مادر بزرگمون زد دستش این کاری تا نرام این کارش گم مادر ساله مادر ساله همش مادر ساله ارسلان سه دیگوچه ازان دیگه گفتم ای که بیا قانون مخد سمیوم گم باتم ایوبی هم علی علاج دیگه دست نداره شکایت چه نه خواستم بیا ناراحت نکنم گم صدیقه بره با مردم حسن صحبت کنه چه خود بدونی یه آقا دستوردار نیست ولی الان چی حرف رسیدی خزه که آقا سال زمین رو مال منه یه مال منه و با چه دیتی مال کنه نه دوار ایدو ایز ما فریبان می آقا نی ما 30 ساله بینیم هشه به روزدان نظامی دوتان یا بیرون خوب به روزدان با برادر حسن هر شمول گیم ما سالمون خواستم بخواست و خوب بهش اصلا دیگه تمام برم بیدار بیم باشو کنم صداش بزنم ماشا میگم گرد جمعی سنه مشاهده دارم سی شکایت همین تیز قریته هم وش بگو من از اون ذات نیگت خوشم ببخشید ولی خیلی آدم بزام تو بشی برمی بیچی نه دست در نکنم من سمیتا
ارسلان میگم نه، اصلا سایه خلاص ناراحت نکن دونستم نه اختیار داری نه باید اصلا خشم میتونه نه اصلا یه بچه مسازی هر روز یه سال نه سایه بگم شاعر آمد که ساختمونه و که این زمیشه سریه بخشید خوشم شاعر اشکام یا آقا پیش آمد منار حسن خب مزام ساله ابو این رو سر رسید هم در جریان بو الی الان درست بچه خورد الان خیلی سلامت صدیقم سلامت سلامت فریبا بیرون فریبا خیلی بیرون انو سنه بشیرو انوت بیرون بیرون چه انوت سنه این آقای نشست به ارسلان گام زشته مثلا رئیسام ریت بزنم این چی کار بشه ریت سال 300 چی؟ رفتم ها؟ همه اتفاقی کلان سالی آره بالا بته چه رقم سالی بالا تا چی کار داری؟ کنو یتسنیه بیرو نه تو کده باید تموز بده اصلا کار بده گم بده ارسلان یبینه زینب برا نبینیم ده پنجی سته برو میره اصلا یه ساعت چیزی چی میگی پس چه تند از اینو بیه ابراهیم خیر اصلا بجه داری ما نابوچی تو رئیسن آزاشی سیست هستن ها؟ رئیس درس رو بود چه سلام اون زندون نیدرم ها؟ امام اون نخمو خلاوی ایرای ویدنه اینی حالا کار جنده کنی که نراشت اله چی را تساله پریبات تساق روشی ری مزام مردمی بود همونو ایت دوره و بیسیمو شرط بچه رو همچون بچه خوش من ایست سرمایه ایت نجمی بده صافری با هستن روش بده زاد ناره الان خشیگو با هم ساله نمی ایست سرمایه کنام در بومش مزندون مالا خشیگو ها یه میتونی که ها بگه برات خوبه سفری با دمی رهته مادر بزرگ ساختمون درستی کنم به بخدا تصویر تو رجی رفتم ایزنم توی رو ساکن توی در هیچی همه دستونی فری با نه اونه چه باید بازل بتا الله حسن بخواه نشد تازه قصد اقامت دیار میره حسن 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 ما رای خواه حسن کوی حسن حسن باش تو بده سر شکایت چه دلی چی تاش بار شکایتی ما بچه اون روزی که تو اگه زمین حسن ورسه زمین و شیستری به ماشی سنت ساش بردی خب من این زمینه این سالی ماشی نه من زمینه این سالی زمین من این سالی نه زمین این سالی نه خب این خطه دست حسن حسن درجی ماشی کار حسن نبودی خب بریوان هم از ما دیدیش تا ما دست فری با رفتی ما ناره نه سر رفت داریم اینه بس کنی یه هفته چه آره چه اصلا چی خیلی آتش آوارچی ما وقتی خیلی به شما خو می از مایه اصلا سالین آواره چی یه رم شد دو ما همه سالین آواره نه چی اصلا راست ما سی به تو داری به دستیم ها براتون مسیمه داری تو خدای لعنتش برو فاصله شو ما سالین که ما چی ساختمون درست شده شما زمین شیستین سال زمین نه زمین ها زمین سالی چی حالا اصلا ما پیش ماشی نتی شخص می بردی تمام آقا ماشیشه ماشین برید من حسن ماشین زمین شبه زمین شبه زمین نه تا سایه گفتیم ماسیمه بدید گونه ما اصلا میاد اصلا چی نیست اصلا من توی او رو نمیبینیش تازه خیلی من اگه من توی رفت من شاهد دارم من نه تبرا از تک چیزی مکان سلام نه چی در ماشین اصلا نبگه بگه شکایتی خب علی شاهد علی زمان علی شاه مثل ماسیمه دلال شماری همین کار مسی بگیره بلیش سایه ما روز بتر باش ساده جاشن خود جایی بگیرید این شکایت آخر باز کنیش از زندون میگه اصلا صبحی بینیم باز تا بسش بیا آره کنی سایه هم زندون بود یا دست به شاد تا و تو علی و سجاد تویچ آشاله چه شکایت مردمی که سیش جوای بار خودتو خیلی کاری ما چقدر کاری ما به یکی دست بزنیم چرا که می ساله ده یعنی چه رش کار کرده کنی یا همش کار کرد که تصدیق کنی کار خمیت هیچ زمان نیست دست من را شکایتی که میگه آقا تو واسه این روستا که بده باش تو ای ما تو نکی بده با سالینا صاحب و زندون سامع تید رویش این سال بود زندگی هم هر ته گذشته اما این چه در بالا اشی زمین مردم اینا صاحب کنی چی؟ ما 3 سال بود زندگی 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 3
بدا کارتی ارتی روز هر روزی دفتون سر معصومه میسره بسوره اترس سکنه بشورم دفتون بیکارم ایستادی خیلی رای خورده داشت